به نام خداوند جان و خرد. داستان پادشاه و دو غلام تازه خریده شده از مثنوی معنوی مولانا، دفتر دوم. پادشاهی دو غلام خرید و خواست آنها را امتحان کند. ابتدا با یکی از آنها که بسیار زیبارو بود به گفتگو نشست. دید چه شیرین جواب و هوشیار است. بدون تأمل و فکر چنان حرف میزد که دیگران برای همان موضوع میبایست صدها بار تأمل کنند. به نظر می رسید که در باطن او دریایی است که گوهرهای دانایی در آن نهفته است. آنگاه غلام دیگر را فراخواند. این غلام زشت روی بود، دندانهایی سیاه و کثیف و دهانی بسیار بدبو داشت. شاه گرچه از ظاهر او ناخرسند بود، اما خواست تحقیقی در احوالات او کند. به او گفت با این شکل و قیافه و آن دهان بدبو نزدیک نیا و آن دور بنشین، اما زیاد دور نرو، ببینم چطور می شود این بوی دهان تو را معالجه کرد. زیرا تو زرخریر من هستی و من هم پزشکی حاذقم. با این همه از همان دور به 2-3 سوال من پاسخ بده تا ببینم عقل و شعورت در چه پایه است. بعد به غلام خوب روی گفت برو به حمام و خود را بشوی و بازگرد. پس از رفتن غلام خوب روی، شاه به غلام زشت روی گفت به نظر می رسد که تو باهوشی، اما این رفیقت خیلی از تو بد می گفت تو دزد و بدنهاد هستی، هیز و نامردی و خیلی نسبتهای بدی به تو میداد. غلام زشت روی گفت عجیب است، او همواره راستگو بوده و من کسی را به راستگویی او ندیدم. او آنچنان راستگوست که هرچه هم درباره من بگوید حتما راست است. قطعا من باید این عیبها را داشته باشم. شاها، حتما او عیبهایی در من دیده که خودم نتوانستم ببینم. شاه گفت حالا همینطور که او عیبهای تو را گفته، تو نیز عیبهای او را بگو تا پیش از اینکه او را به خدمت بگیرم از عیبهای او آگاه باشم. غلام گفت آری، من هم باید عیبهایش را بگویم. عیب او مهر است، وفاست، دوستی است. عیب او راستگویی و هوش و همدلی و همراهی است. کمترین عیب او جوانمردی است، به طوری که برای دوست جان خود را هم فدا می کند. عیب دیگر او این است که خودبین نیست، بلکه همواره در جستجوی عیب خویشتن است تا آن را اصلاح کند. شاه برای امتحان او دوباره گفت زرنگی نکن. تو از او ستایش می کنی که در لابلای آن از خودت تعریف و تمجید کنی. حقیقت را به من بگو، زیرا او سرانجام خمیره خود را در کار نشان خواهد داد و اگر خلاف گفته باشی شرمسار خواهی شد. غلام گفت قسم به خدایی که زمین و زمان از اوست و بخشنده و مهربان است، سوگند به خدایی که نه از سر حاجت و نیاز بلکه به فضل و بزرگواری خود پیامبران را فرستاد، قسم به خدایی که از خاک بیمقدار شهسواران بزرگ آفرید، به آن خدایی که همه هستی از اوست سوگند میخورم که صفات نیک دوست من از همه آنچه گفتم 100 مرتبه بیشتر است. اکنون آنچه از او میدانستم به شما گفتم، اگر باور ندارید دیگر چه میتوانم بگویم؟ شاه گفت اکنون از حال و احوال خودت برایم بگو، بگذار ببینم تو خودت چه هنری داری. غلام به هر پرسش فلسفی و عرفانی پادشاه به نیکی پاسخ داد، به طوری که پس از این گفتگو شاه دریافت که او حکیمی است دانا. اگرچه در ظاهر زشت است، اما از سیرت به غایت زیباست. وقتی آن غلام نیکرو از حمام آمد، شاه او را نزد خود خواند و غلام زشت روی را مرخص کرد. به غلام خوب روی گفت اینجا نبودی تا بشنوی که این دوستت چه مطالبی درباره تو میگفت و چطور
عیب‌های تو را بر من می‌شمرد. غلام گفت: شاها، یکی از آن عیب‌هایی را که این بیدین و ایمان درباره من گفته بگو تا بتوانم پاسخ بگویم. شاه گفت: اول از همه وصف دورویی تو را کرد که در جلوی آدم مانند دارو شفابخشی و در پشت سر درد و رنج. غلام وقتی این را شنید کف برآورد آن غلام و سرخ گشت تا که موج هجو او از حد گذشت. کوز اول دم که با من یار بود، همچو سگ در قحط بس گهخوار بود. چون دمادم کرد هجوش چون جرس، دست بر لب زد شهنشاهش که بس. دریای خشم غلام زیباروی جوشان شد، کف بر دهان آورد و در غایت غیظ و غضب به بدگویی از رفیقش پرداخت. گفت: این مرد پلید از اول که با من همراه شد مانند سگ که در قحطی باشد نجاست خوار بود و به دنبال آن سیل بدگویی و هجو بود که از دهان او جاری می شد، به طوری که شاه دهانش را گرفت و گفت: بس است. شاه گفت: با همین امتحان هم تو را و هم او را شناختم. تو جانت بوی گند می دهد و او دهانش. پس ای کسی که جان ناپاک داری، دورتر بنشین و او که سیرت زیبا دارد ملازم ما خواهد شد و تو مأمور و فرمانبردار او خواهی شد. گفت: دانستم تو را از وی بدان، از تو جان گنده است و زیارت دهان. پس نشین ای گنده جان از دور تو، تا امیر او باشد و مأمور تو. در آخرین بیت داستان مردی که مادرش را کشت، مولوی میگوید: وقتی نفس خود را کشتی دیگر هیچ دشمنی برای تو در این جهان باقی نمیماند. نفس کشتی باز رستی ز اعتذار، کس تو را دشمن نماند در دیار. گویا همین موقع ذهن مولوی به این موضوع متبادر می شود و یا کسی این پرسش را مطرح می کند که اگر با کشتن نفس دشمنی برای انسان نخواهد ماند، پس چرا پیامبران که نفس خود را کشته بودند این همه دشمن داشتند؟ مولوی به این پرسش بجا پاسخ می دهد: آنان که با پیامبران دشمنی می کردند در واقع دشمن آن بزرگواران نبودند، بلکه دشمن وجود خیش بودند، زیرا دشمن خود بودند آن منکران، زخم بر خود می زدند ایشان چنان. دشمنان باشد که قصد جان کند، دشمنان نبود که خود جان می کند. برای مثال خفاش با خورشید دشمن است. آیا این دشمنی اثری در خورشید دارد؟ نیست خفاشک عدو آفتاب، او عدو خیش آمد در حجاب. تابش خورشید او را می کشد، رنج او خورشید هرگز کی کشد. و همین طور است آن غلامی که خود را از سر دشمنی با ارباب از بلندی به زمین می اندازد و می میرد. اینها در حقیقت رهزن راه خودند، راه عقل و جان خود را خود زدند. بنابراین این گونه تصورات باطل درباره انبیا ناشی از تنگ نظری مخالفان آنان بوده. آنها سیرت زشت داشتند، اگرچه بعضیها از نظر صورت زیبا بودند. این زیبارویان زشت سیرت از حسد نسبت به رسولان خدا در حال مرگ بودند و مدام به آنان حسادت می‌ورزیدند. زیرا حسادت ناشی از احساس حقارت است که مولوی آن را از همه کمبودهای انسان بدتر می‌داند. تو حسودی که از فلان من کمترم، می‌فزاید کمتری در اخترم. خود حسد نقصان و عیبی دیگر است، بلکه از جمله کمیها بدتر است. اینجاست که مولوی همین داستان را نقل می کند تا شاهد مثالی برای او باشد. این دو غلام نماد دو شخصیت مشابه و در عین حال متضاد هستند.
از سویی هر دو از دانش برخوردارند، اما یکی سیرت ناپاک دارد در حالی که آن دیگری از درونی پاک برخوردار است. مولوی در مورد غلام خوبروی میگوید: بی تأمل او سخن گفتی چنان، که از پس 500 تأمل دیگران. گفتی اندر باطنش دریاستی، جمله دریا گوهر گویاستی. آن غلام زیرک است، شیرین زبان است و سخنور. یافتش زیرک دل و شیرین جواب، از لب شکر چه زاید شکراب. او اهل دنیاست، شیفته قدرت است. برای نزدیکی به قدرت از هیچ کار غیر اخلاقی رویگردان نیست. حتی از دوست دیرینه‌اش در برابر قدرت به وجه بی‌شرمانه‌ای بدگویی می‌کند. غلام زشت روی نیز مانند رفیقش از دانش برخوردار است. اما اگر دقت کنید می‌بینید مولوی او را زیرک نمی‌خواند. شاه از او در زمینه حکمت و عرفان پرسش‌هایی می‌کند و غلام زشت روی در آن موارد پاسخ‌های بسیار دشوار عرفانی می‌دهد که مولوی آنها را در بیش از 30 بیت آورده. آنگاه است که می‌گوید: شاه با او در سخن اینجا رسید، تا بدید از وی نشانی ناپدید. گر بدید آن شاه جویا دور نیست، لیک ما را ذکر آن دستور نیست. میگوید در پی این گفتگو بود که شاه در او نشانه هایی دید که در ظاهر او نبود. این نشانه ها کدام است؟ مولوی رازداری می کند و در پاسخ این پرسش می گوید که اجازه بیان آن را ندارد. با این حال مجموعه این بیان مولوی می رساند که غلام زشت روی عارفی آگاه و رازدان بوده و همین مختصات روانی او بود که فقط زیبایی دوست خود را می دید. هم زیبایی چهره و هم زیبایی روان. نه سر ریا و تزویر که عرفا حقیقتاً غیر از زیبایی چیزی در این دنیا نمی بینند. در ادامه این داستان مولوی جان کلام خود را با این چند بیت به شیوایی بیان می کند. پس بدان که صورت خوب و نکو، با خصال بد نیرزد یک تسو. ور بود صورت حقیر و ناپذیر، چون بود خلقش نکو در پاش میر. صورت ظاهر فنا گردد بدان، عالم معنا بماند جاودان.